امروزه همه ما درگیر زندگی شهرنشینی شده ایم و باغچه و حیات وجود ندارد که در آن سبزی پرورش دهیم، ولی خوشبختانه پرورش سبزیجات در گلدان هم ممکن است که در ادامه سبزیجات را به شما معرفی میکنیم که میتوانید در آپارتمان و در داخل گلدان به راحتی بکارید و از آن استفاده کنید. سلام و درود خدمت همه شما عزیزان، به کانال باغبان آزاد خوش آمدید. فراموش نکنید برای اینکه سبزی خوردن شما خیلی بهتر رشد کند، باید نور کافی و آب در اختیار آن قرار بگیرد. برای پرورش گیاهان خوراکی تعداد گلدان تهیه کنید، آنها را از خاک مغذی پر کنید، بذرها را روی خاک موجوده بپاشید و کمی دیگر خاک روی آن بذرها بپاشید. گلدانها را نزدیک پنجره آفتابگیر قرار دهید و هر روز صبح آنها را به اندازه کافی آبیاری کنید. بعد از اینکه بذر سبزی شما رشد کردند، می توانید اسپری آب روی آن انجام دهید تا شادابی بیشتری داشته باشند و تر و تازه به نظر برسند. اولین سبزی که شما می توانید در گلدان و در آپارتمان بکارید و از آن استفاده کنید شاهی است. شاهی رشد و نگهداری بسیار ساده ای دارد و برای شروع کاشت سبزی در آپارتمان مناسب است. شاهی با نام ترتیزک هم شناخته می شود. این سبزی کمی طعم تند می دهد و مصرف تازه خوری بسیاری دارد. سبزی شاهی گیاه یک ساله است، برای سلامتی مزایای مختلفی دارد و از گیاهان دارویی نیز محسوب می شود. پس از کاشت بذر شاهی نیاز نیست مدت زیادی برای به ثمر رسیدن آن صبر کنید. شاهی بسیار سریع رشد می کند. دومین سبزی هم ریحان است. قطعا گیاه ریحان را می شناسید. فکرش را بکنید کباب خانگی با سبزی که در خانه دارید چه طعم بی‌نظیری خواهد داشت. نان و کباب و ریحان خانگی. این سبزی خوش عطر و طعم، یعنی همان ریحان، یکی از محبوب ترین انواع سبزی خوردن و البته برگی محسوب می شود. گیاه ریحان یک ساله است و از طریق بذر به راحتی رشد می کند. اگر می خواهید گیاه شما برگ های بزرگی داشته باشد، برگ های آن را بچینید تا با رشد بیشتری که پیدا می کند به اندازه دلخواه شما برسد. سومین سبزی هم جعفری است. بعید است کسی اسم پیاز و جعفری را به گوش نشنیده باشد. البته بحث ما در مورد پیاز نیست، بلکه می خواهیم در مورد کاشت جعفری بگوییم. یکی از گلدان هایی را که تهیه کرده اید حتما برای کاشت بذر جعفری کنار بگذارید. حتما خوب می دانید که جعفری یکی از سبزی های پرکاربرد در آشپزخانه است و علاوه بر مصرف تازه خوری برای پخت و پز نیز استفاده می شود. جعفری از سبزی های برگی دو ساله است که با بذر به راحتی می توانید آن را پرورش دهید. چهارمین سبزی هم گشنیز است. گشنیز و جعفری بسیار شبیه به هم هستند. اگر شما هم این دو را با هم اشتباه میکنید، بیایید این مشکل را همینجا برای همیشه تمام کنیم. وقتی این دو سبزی را با هم بکارید و رشدشان را کنار هم ببینید، راحت تر میتوانید آنها را از هم تشخیص دهید. جعفری رنگی تیره تری دارد و برگهای آن کمی زخیم و خشن تر است. گشنیز لطیفتر و روشنتر است و بریدگی های ریزتری در برگهای آن دیده می شود و ساقه گشنیز هم به دلیل بافت لطیفترش قابل خوردن است و طعم بسیار خوبی هم دارد. گشنیز سبزی یک ساله است و عمر کوتاه و رشد سریع هم دارد. و سبزی آخر یا پنجم هم تره یا گندنه است. ظاهر متفاوت تره یا گندنه آن را از باقی سبزی های خوردن متمایز و تشخیص دادنش از بقیه سبزی ها را راحت تر می کند. تره یا گندنه به دلیل اینکه با پیاز هم خانواده است، طعم مشابه آن را دارد. در واقع آنچه مورد مصرف خوراکی قرار می گیرد ساقه تره است. تره گیاه چند ساله است و با بذر به راحتی تکثیر می شود. چیدن ساقه های تره باعث می شود این گیاه دوباره قدرتمندتر و زخیمتر رشد کند. جهان سپاس که تا این دم با ما همراه بودید. امیدوارم این ویدیو برای شما مفید واقع شده باشد. برای ویدیوهای بیشتر و حمایت از ما حتما ویدیو را لایک کنید و کانال را هم سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی ما باخبر شوید. تا ویدیوی بعدی شاد و سرفراز باشید.